از آرش خبر دارین؟ دیشب اونطوری ناراحت رفت. بهش پیام دادم، اونم خوبه، نگرانش نباش. فکر میکنین منو ببخشه؟ کار خیلی بزرگی کردی دیشب. میتونستی ادامه بدی و بجنگی، ولی به خاطر آرش گذشتی. مطمئنم یادش میمونه. حق با شما بود. آرش منو اونجوری نمیخواد، یه جور دیگه میخواد. منم از این به بعد سعی میکنم همونطوری باشم که آرش میخواد. فقط یه همبازی دوران کودکی. راست میگفتی، اصلا شبیه توران نیستی. رابیه عاشق. خداحافظ. رابی، هیچی واسه من تغییر نکرده. رابطه پدر دختریمون سر جاشه. میتونیم مثل همیشه روم حساب کنیم. دخترم. من خوابهای طلایی که شاید همون رویاهای از دست رفته بیداری تو باشند. مرغ آمین درد آلودیست کاواره بمانده رفته تا آن سوی این بیداد خانه. بیا اینجا. بده کیه؟ مگه من به تو نگفتم پیش سونیه بمون؟ همه مشق راست نکردم که اینجا تنها بذارم. بندازش! بنداز اون تبر دوتا زن قشنگتو نفرستادم پیش رفیقام. باشه آروم، باشه آروم. یعنی جنازشم کم گیرم. Oh